ذهن زن در طول ماه 4 حالت متفاوت رو تجربه میکنه، مثل 4 فصل کوچیک درون بدن، گاهی پر انرژی و اجتماعی، گاهی درونگرا و آروم، و روزهایی که حتی کوچکترین چیز میتونه اشکش رو در بیاره. و نکته جالب اینجاست این تغییرها شاید در نگاه اول یه جور بی‌ثباتی باشند، اما اصلاً تصادفی نیستند، بلکه کاملا منظم و با برنامه هستند. برنامه‌ای که نتیجه بازی هورمون هاست و اگر بهشون آگاه نباشید، شما خانم رسما بلد نیستید از بدن و ذهنتون درست استفاده بکنید و شما آقا هم احتمالاً بلد نیستید با این فصل‌های مختلف همسرتون چطوری کنار بیایید. این قسمت کمی کمک میکنه. چرخ قاعدگی فقط مربوط به بدن نیست، بلکه مستقیما ذهن، احساسات، تمرکز و حتی نحوه برقراری ارتباط رو برای ذهن تغییر میده. در هر فاز مغز ذهن در حال تجربه اتفاقات شیمیایی متفاوتیه. اگر سطحی بهش نگاه بکنیم 2 فاز بیشتر نیست، اما اگر بخوایم عمیق‌تر بشیم و بر اساس اتفاقاتی که در مغز هم میفته بهش نگاه بکنیم 4 فاز مختلف وجود داره، دقیقاً مثل 4 فصل. حالا با هم این 4 فصل رو مرور میکنیم. در این قسمت بیشتر میرم سراغ مغز، تحولاتش، اثر قرص‌های ضد بارداری و در کل تصمیمات ذهن در فصل‌های مختلف که چرا فرق میکنه. برای همینه که در آوات پخش میشه این قسمت، چون با مسائل سلامت جسم خیلی کار نداریم. میریم سراغ مسائل عمیق‌تر و بزرگتر. این قسمت بر اساس صحبت‌های خانم سارا هیل هست. ایشون 2 کتاب خیلی درست حسابی دارن تو این زمینه، تحقیقات زیادی دارن، لینک میذارم، دوست داشتید برید صحبتاشون رو گوش بدید، این کتاب‌ها رو بخونید. ابتدا این 4 فصل رو، این فاز رو مرور میکنم، تو پرانتز من تبدیلش میکنم به 4 فصل، از کتاب یا صحبت‌های ایشون نیست. اگر ایدئال نبود گذشت بکنید دیگه. خودم فکر میکنم باحاله. حالا شما بگید توی کامنت ها که باحال هست یا نه. میبینیم که در هر فصل زن چطوری فکر میکنه و چراش هم خیلی باحال‌تر از اینه که چطوری فکر میکنه. بعد میریم سراغ قرص‌های ضد بارداری که چه تفاوتی ایجاد میکنه تو این فصل ها، و بعد هم میریم سراغ اهمیت این مسائل برای شما یه مرد و در کل توی روابط عاطفی. با فصل بهار شروع کنیم. فاز فولی کولی، همچین چیزی بهش میگن، دقیقاً روزهای بعد از پریود. در این زمان سطح استروژن شروع میکنه یواش یواش به بالا رفتن. زنها در این مرحله معمولاً حس انگیزه، تمرکز، اعتماد به نفس بالاتری پیدا میکنن. در حال اوجگیری هستن. یه جورایی میگم بهار چون در حال گرم شدن هستن. خلاصه خیلی از تصمیم‌های مهم و برنامه‌ریزی‌های خوب رو دقیقاً در همین فاز انجام میدن. مثل اول سال که خب برنامه‌ریزی میکنیم که چیکار بکنیم، چیکار نکنیم و کلی انگیزه هم داریم. زن در این فاز هم کلی انگیزه داره. یه شروع مجدد رو داره تجربه میکنه. فصل بعد تابستون یا فصل تخمک گذاری. اینجا استروژن به اوج خودش میرسه و مغز به شدت روی ارتباط و جذابیت تمرکز میکنه. صدا، حرکات و حتی انتخاب لباس ناخودآگاه تغییر میکنه. در این فصل ذهن زن بیشتر به سمت رابطه جنسی و جذابیت مردها تمایل داره. زن در این زمان به دنبال مرد میگرده. هرچه مردتر بهتر. و از اون طرف به طرز جالبی مردها هم زنی که در این فصل هست رو جذابتر میبینن. حتی تحقیقی هست که مردها بوی زنی که در این فاز تخمک گذاری بوده رو جذابتر دونستن نسبت به بوی تن همون زن در فاز دیگه ای. از طریق تیشرت بو کردن فهمیدن اینو. تابستون استروژن زن به اوج خودش میرسه و همراه میشه با کمی تستوسترون که بیشتر به سمت رابطه جنسی هلش میده اینجورایی. اینم یادتون باشه هرچه استروژن بیشتر، کشش به سمت تستوسترون هم بیشتر. طبیعیه که تکامل به انسان کمک کرده که بیشترین کشش رو به هم پیدا بکنن در زمانی که بیشترین احتمال بارداری وجود داره. و مرد هم این رو میبینه. نمیفهمه چرا یه زن براش جذابتره، خاصتره یا هر چی. پس ذهنش استروژن بیشتر رو میبینه. مثلا توی تحقیقی محیطی رو درست کردن که زن راه بره ولی سیلویت هست، یعنی هیچ ویژگی خاصی از اون زن معلوم نیست، مثل
پوستش، رنگ مو یا هیچ کدوم معلوم نیست الا فرم بدن و راه رفتنش. زنهایی که انتخاب کردن همه معمولی و یه سایز کلی بودن. از مردها خواستن که زنی رو که جذابتر بوده براشون انتخاب بکنن. به طرز جالبی مردها تونستن زنهایی که در فصل تابستونشون بودن رو تشخیص بدن. یعنی زنهایی که بیشترین استروژن و احتمال باروری رو داشتن. این چیزیه که ذهن مرد رو هدایت میکنه. راستی بنا به سنت همیشگی دقت کنید که مهمترین نکته‌ای که از این قسمت یاد گرفتید رو کامنت بذارید. هم به یادگیری خودتون کمک میکنه، هم به یادگیری بقیه. ممنونم. شاید خوشحال باشید که تو بهترین 3 ماه سالیم، اما تابستون کوتاهه. متاسفانه خیلی هم کوتاهه. میریم جلوتر و میرسیم به پاییز که هنوز هم بد نیست. لوتیال فیز یا همچین چیزی. بعد از تخمک گذاری هست که هورمون پروژسترون بالا میره. تغییرات زیادی رو به ذهن، بدن و رفتارهای زن میده. ذهن آرومتر میشه اما حساسیت احساسی فرد بیشتر میشه. زن در این مرحله حساستر میشه. در روابط به دنبال آرامش، امنیت و همدلی بیشتر میگرده. دیگه خیلی دنبال هیجانهای تابستونی نیست و بیشتر پتو و دمنوش رو ترجیح میده. در این فصل نیاز زن به کالری هم کمی بیشتر میشه. بدن وارد فازی میشه که باید صبر کنه، استراحت بیشتری کنه، ببینه که شاید از اون شیطنت‌های تابستون باردار باشه. باید دید دیگه. انتخاب زن در روابط هم تغییر میکنه کمی. نه که 180 درجه اما کمی. بیشتر دنبال مرد ایمن میگرده. مردی که تستوسترون کمتری داره، لطیفتر، امنیت عاطفی و مالی رو تأمین میکنه. تو پاییز زن نسبت به بو خیلی حساس تر میشه. ذهنش میخواد بدن رو از هر نوع مسمومیتی یا خطری در کل دور نگه داره. ریسک پذیری به شدت پایین میاد. زن در این زمان کلاً داره سعی میکنه مراقبت کنه از خودش که اگر باردار بود بتونه بچه رو سالم نگه داره. یعنی بدن پیشفرض رو بر این میذاره که باردار هست. پس میگه بذار مراقب باشیم تا خلافش ثابت بشه. و خلافش هم در فصل زمستون سرد پر از درد و خون ثابت میشه. اینجا فاز قاعدگی شروع میشه، یعنی فصل زمستون. سطح همه هورمون ها به شدت پایین میاد. بدن وارد فاز ریست میشه. انگار میخواد همه چیز رو برگردونه به تنظیمات کارخونه. انگار یه آزمایشی کردیم برای یه بچه دار شدن، نشد. بیایم همه چیز رو بریزیم دور و از اول شروع کنیم. تمرکز، انرژی، خلق و خو همگی پایین میاد تا بدن خودش رو برای سال و بهار جدید آماده کنه. این از فصل ها یا فازهایی که زن هر ماه سپری میکنه. یه نکته، میتونید به صورت کاملا رایگان با لایک، کامنت و به اشتراک گذاری از تولید این محتوای رایگان حمایت کنید. پیشاپیش ممنونم. شاید بگین که زن اصلا ثبات نداره. هورمون هست که مشخص میکنه چطور رفتار کنه. که بله درسته، ولی همه چه زن چه مرد بر اساس هورمون ها پیش میریم. فرق نمیکنه. هورمون های زنانه تازه یه خوبی دارن که نظم مشخصی داره. اگر سن فرد و روز اول پریودش مشخص باشه، خانم هیل میگن که خیلی راحت میشه مشخص کرد فرد دقیقاً در چه فازی یا فصلی قرار داره، چطور فکر میکنه. چون دوره زن عموماً 28 روز هست و مشخص. اما برای مرد دوره 24 ساعته هست و اوج تستوسترونش اول صبح. ولی هیچ ثباتی در هورمون‌های مرد نیست. به این شکل که خیلی موارد میتونه تی یا همون تستوسترون رو پایین بیاره. خیلی یهویی. مثلا تیمی که طرفدارش هست اگر ببازه تی هم پایین میاد. ببره تی بالا میره. اگر اسلحه مثلا شما ببینید بالا میره. مخصوصا از نزدیک کلی بالا میره. اگر تیراندازی بکنید به شدت بالا میره. هر موفقیتی تی رو بالا میبره، هر شکستی تی رو پایین میاره. بوی زن در دوران تخمک گذاریش هم تی مرد رو بالا میبره. پس برای پیش بینی میشه گفت هورمون‌های زن قابل پیش بینی تر هست
نسبت به مرد، چون نمیدونیم که دقیقاً چه اتفاقی براش افتاده 1 ساعت قبل یا آره دیگه معلوم نیست. یه چیزی که خنده داره، مثلا شما میخواد برید یه آزمایش بدین برای تستوسترون و ممکنه که شب قبلش فوتبال تیم شما باخته باشه، فرداش تستوسترونتون خیلی کمتره. یا ممکنه که صبحش تو مسیر آزمایشگاه از کنار زنی رد شدین که استروژن بالایی داشته، پس تستوسترون شما هم خیلی بالا میره. خیلی رو هواست، به خیلی چیزا بستگی داره. آره اینجوری بگم، رو هوا نه، ولی به خیلی چیزا بستگی داره. بریم سراغ اثر قرص‌های ضد بارداری یا در کل هر چیزی که به صورت هورمونی برای جلوگیری از بارداری استفاده میشه. حالا میخواد قرص باشه، میخواد آیودی باشه، میخواد تزریق باشه، فرق نمیکنه. تمام این روش‌ها هورمونی به اسم پروژستین رو وارد بدن میکنن که نمونه مصنوعی پروژسترون هست. ظاهراً یه چیز دیگه است و تنها نکتهش اینه که گیرنده های بدن این پروژستین رو با پروژسترون یکی میبینن و فکر میکنن مقدارش در بدن زیاد شده، پس بدن رو وارد فصل پاییز میکنن. عموم قرص ها حجم زیادی از این هورمون و مقدار خیلی کمی استروژن دارن. بعضی قرص ها حتی همون مقدار کم استروژن رو هم ندارن. خب این تغییرات هورمونی خوبی هایی داره قاعدتاً، همراه با کلی بدی. روی بسته بندی رو اگر بخونید خودش نوشته بدی ها رو، سراغ اونها نمیرم، تیپیکالن دیگه، سردرد و افزایش وزن و مودهای متغیر، تهوع و غیره که نرمال دیگه. حالا خوبی هاش قاعدتاً اینه که اول از همه فرد باردار نمیشه و برای کسانی که دنبال سورپرایز نیستن خیلی مهمه. این موضوع به زنها در سالهای اخیر یک آزادی عمل فوق‌العاده‌ای داده. بهشون کمک کرده که بتونن برای تحصیل، کار و غیره برنامه‌ریزی بلند مدت بکنن. چیزی که شاید ساده به نظر بیاد، اما نسل‌های قبل همچین نعمتی نداشتن. وسط زندگی یه دفعه بچه دار می‌شدی و باید همه چیز رو ول می‌کردی. اما اثرهایی که روی ذهن میذاره رو هم باید بدونید تا در آخر بهتر تصمیم بگیرید. با تغییر میزان هورمون‌ها ذهن مدام در فصل پاییز و زمستون میمونه. دیگه بهار و تابستونی در کار نیست که استروژن بالا باشه، تخمک گذاری رخ بده. نه، هیچ. بدن مدام در یک پاییز طولانی و یه زمستون کوتاه و سبک به سر میبره. یعنی عملاً در فاز لوتیا که فقط یه پریود سبک هم رخ میده. یه پرانتز باز کنم. به نظر من این حالت زنها رو به مردها نزدیکتر میکنه، یعنی شبیه تر. تغییراتی که باید اتفاق بیفته اون بالا پایین ها اتفاق نمیفته. نمودار هورمون ها تحت تاثیر قرص کاملا فلت میشه، صاف. زن تحت تاثیر قرص ها نه تنها از نظر فیزیکی بلکه روحی و ذهنی هم مدام در پاییز زندگی میکنه. روحی یعنی مثل پاییز فرد دچار مود پایین تریه، خیلی سرحال و شاد نیست و ثابت شده که این قرص ها احتمال افسردگی و اضطراب رو به شدت بالا میبرن. دکتر هیل اشاره میکنه که اگر در سنین پایین مخصوصاً زیر 20 سال مصرف بشن، چون ذهن هنوز در حال رشده، احتمال افسردگی، افکار خودکشی و موارد مشابه به طور قابل توجهی بالاتر میره و حتی بعد از قطع این قرص ها هم ریسک از حالت نرمال بازم بالاتره. قبلتر اشاره کردم که زن در فصل پاییز بیشتر دنبال امنیت میگرده، بیشتر جذب مردهای امن و نه چندان مرد میشه، یعنی دنبال تستوسترون بالا نمیره. توی تحقیقی متوجه شدن که زنهایی که در تاثیر قرص همسر انتخاب کردن، بعد از کنار گذاشتن قرص علاقه کمتری به همسرشون نشون دادن، چون دیگه براشون به اندازه کافی جذاب نبودن. اشاره شد که هرچه استروژن زن بیشتر باشه، علاقه بیشتری به مردهایی داره که تستوسترون بالاتری دارن. برای این مورد هم تحقیقات زیادی انجام شده و خانم هیل بهش اشاره میکنه که باید این تستوسترون و استروژن به هم بخوره. برای مثال عکس مردهای مختلفی گرفته شد، یه دسته
زنهاشون قرص مصرف میکردن و یه دسته نه. یعنی زمانی که اون شوهر رو انتخاب کرده بودن قرص مصرف میکردن یا نمیکردن. این عکس‌ها رو از نظر ویژگی‌های صورت بررسی کردن و به زنهای دیگه هم نشون دادن تا امتیاز بدن. در نهایت دیدن انتخاب زنهای تحت تاثیر قرص مردهایی با تستوسترون کمتر بوده. تحقیق دیگه ای هم اشاره شده درباره زنهایی که قرص مصرف می‌کردن و دیده شده که علاقه کمتری به رابطه جنسی نشون دادن حتی بعد از قطع مصرف. گفتم که در فصل پاییز زن کمتر به رابطه جنسی فکر میکنه. یه مورد خیلی جالب، زنهایی که مدت زیادی قرص مصرف کردن دیگه کورتیزول ترشح نمیکنن. شاید در نگاه اول بگید این که خوبه، فوق‌العاده است، استرس ندارن، ولی نه، اصلا خوب نیست. کورتیزول باعث استرس نمیشه، زندگی و مشکلاتشه که باعث استرس میشه. کورتیزول فقط پاسخ نرمال بدن به استرسه. این اتفاق یعنی پاسخ ندادن بدن به استرس و عدم ترشح کورتیزول در افرادی که دچار PTSD هستن یا ترومای شدید، جنگ و اینجور چیزها رایجه که اصلا هم چیز جالبی نیست. آدم رو شبیه به مرده میکنه بدون واکنش. البته این حالت خیلی شدیدی هست که بعد از سالها ممکن اتفاق بیفته، سالها مصرف قرص، اما واقعیه. به یه تئوری هم ایشون اشاره میکنه که فوق‌العاده جالبه. تئوری میگم چون هنوز ثابت نشده. داستان اینه که مثل بقیه حیوانات مرد بیشترین کشش رو به زن در زمانی داره که در اوج باروری خودش هست. این اوج باروری همراه میشه با استروژن بیشتر که باعث میشه بوی زن متفاوت باشه و برای مرد جذابتر. در نهایت تستوسترون مرد رو بالاتر ببره. تا اینجاش تئوری نیست، ثابت شده است. قسمت تئوریش اینه که گفته میشه یکی از علتهای کاهش تستوسترون مردان در سالهای اخیر به کم شدن استروژن زنها در اثر مصرف قرص برمیگرده. هرچه تعداد زنهایی که قرص مصرف میکنن بیشتر بشه، استروژن جامعه کمتر میشه و در نتیجه تستوسترون هم دلیلی برای بالا بودن نداره. تئوری جالبیه و خیلی مشتاقم بدونم که در آینده ثابت میشه یا نه و چطوری به نتیجه میرسن. اینم باحاله. انشالله که عمری باشه و ببینیم. حالا شاید بپرسید این اثرهای بد فقط برای قرصه؟ مثلا آیودی خوبه یا رینگ یا تزریق؟ که متاسفانه برای همه موارد هورمونی این مشکلات سر میکنه. همه روش‌های هورمونی با پروژسترون مصنوعی، همون پروژستین، کاری میکنن که بدن مدام در پاییز بمونه و هیچ تخمک گذاری رخ نده و مدام در پاییز بودن هم عوارض خودش رو داره. البته روش‌های غیر هورمونی مثل آیودی مسی هم هستن که متفاوت عمل میکنه. به جای تغییر دادن بدن زن اسپرم ها رو از بین میبره، ولی درصد موفقیتش هم کمی پایین تره و بعضی افراد هم بهش یه جورایی حساسیت دارن. ولی خب همین که این عوارض رو نداره به نظر من عالی میاد. پیگیرش باشید، شاید مناسب شما باشه. بریم سراغ اهمیت این مسائل. وقتی ذهن زن از فازی به فاز دیگه میره، نگاهش به رابطه هم تغییر میکنه. در روزهای از ماه عشق رو در هیجان میبینه، در روزهای دیگه‌ای همراه با نیاز به اطمینان. و این تغییرها نشونه بی‌ثباتی نیست. این بی‌ثباتی در ظاهر در اصل مدل طبیعته، مدلی که باعث تکامل شده. این موضوع فصلها و تفاوت نگاه زن به مسائل خیلی مهمه. این رو بذارید کنار موردی مثل خرج کردن. میدونیم که زنها مشتریهای عمده تقریباً هر صنفی هستن. این میشه که همین 2 ماه پیش مشخص شد که متا و بعدتر حتی گوگل از اطلاعات اپ‌های ترک کردن پریود استفاده میکردن که تبلیغات مشخص و دقیقی رو بر اساس فازی که زن درش هست براش بفرستن. خیلی باحاله. مثلا در فاز پاییز تبلیغ پتو، لیوان خوشگل، قلبی، عروسک یا هر چیز دیگه‌ای که نیاز زن رو به امنیت و آرامش بیشتر تامین بکنه. پس بله،
موضوع خیلی خیلی مهمیه. اهمیت این موضوع برای آقایون اما باز هم زیادتره. اگر این مسائل رو بدونید شما مرد خطرناکی میشید. اگر آدم درستی نباشید میتونید از هر زنی سوء استفاده بکنید. کافیه برنامه پریودش رو داشته باشید. میدونید کی چطور باهاش رفتار بکنید. اگر آدم درستی باشید خب بهتر میتونید شریکتون رو درک بکنید. یکی از این درک ها به مسائل سکس برمیگرده که خب مشکل عمده همه روابط هست. مرد چون خودش مدام یه مدله عمدتاً از زن هم همین انتظار رو داره. ولی خب نمیشه دیگه. دیدیم که زن 4 مدل داره. اصلا شاید برای همینه که 4 تا زن تو اسلام میگن داشته باشید. حالا زمستون هیچی، دوران پریوده، میمونه بهار تا پاییز. بهار و تابستون، مخصوصا تابستون، مدل رابطه جنسی میتونه و تا حدود خیلی زیادی نزدیک به مدل مرد باشه. یعنی پر از هیجان، سریع، متنوع و اگر همسرتون در این فصل هست راحت باشید. اون مرد درونتون رو آزاد کنید. تستوسترون رو خفه نکنید. اما وقتی بهترین 3 ماه سال تموم شد که گفتیم خیلی کوتاهه، دیگه استراتژی شما هم باید تغییر بکنه. غالبا این در مورد مردهایی است که میخوان به یک زن تعهد داشته باشن و بر اساس اون پیش برن. اگر قبول ندارید این روش رو، خب شما احتمالاً همیشه زنی رو دارید که در تابستون خودش باشه. اینه که این فصل تموم نمیشه. اما اگر جز شیخ‌های خلیج فارس نیستید و یه زن دارید، باید برای پاییز متفاوت عمل کنید. بهتره بدونید که هدف مرد پس ذهن انسان اولیش فقط بچه دار شدن هست. سکس یه خاصیت داره، اونم حفظ نسل انسان یا حالا هر حیوان دیگه، فرق نمیکنه. اما زن 2 تا هدف رو در رابطه جنسی دنبال میکنه. تو فصل بهار و تابستون مثل مرد هدف بچه دار شدن هست. حالا نیاین بگین نه هدف لذت و سلامت جنسیه. میدونم اوکی، لذت لیبل روشه، داخل بسته هدف بچه دار شدن و حفظ نسل انسانه. ولی کی این پکیج رو میخره که برای طبیعت کار کنه؟ برای همینه که یه لیبل خوب و لذت بخش روش زدن. پس هدف اول بچه دار شدنه، اما هدف دوم خیلی باحال‌تره و خیلی هاتون نمیدونید. خیلی زیرکانه هم هست. در فصل پاییز زن همچنان رابطه جنسی میخواد، اما اولویتش با مردی هست که امنیت لازم رو بهش بده. نه که فقط مرد باشه و ژن خوبی داشته باشه. انگار دیگه به آینده و بزرگ کردن بچه فکر میکنه. پس به یه شریک نیاز داره که بتونه بهش در بزرگ کردن اون بچه احتمالی کمک کنه. تو پاییز زن با سکس میخواد یک باندی رو بین خودش و اون مرد شکل بده که هم احساس امنیت کنه، هم اون مرد رو نگه داره. اینجا رابطه جنسی باید خیلی ملایم‌تر باشه، نه تند و خشن. شاید بپرسید یعنی چی نگه داره؟ که خب بیان یه 2000 سال بریم عقب تا بگم یعنی چی. زمانی که هیچ قانونی نبوده که از زن حمایت کنه. زن تو تابستون با یکی رابطه داره. گرسی هم نیست قاعدتاً که اگر باردار بشه و اون مرد هم نمونه پیشش که هیچ اجباری هم نداشته بمونه، زن باردار چجوری باید سر بکنه؟ بارداری تنها و بزرگ کردن یه بچه همین الانش هم برای یه زن سخته، چه برسه به هزاران سال قبل. پس تکامل یه سلاحی در اختیار زن قرار میده و یک نقطه ضعف در مرد میذاره که بهش میگن پیر باندینگ. زمانی که یک مرد با یک زن مشخص مرتب رابطه جنسی داشته باشه، یک باند عاطفی بینشون ایجاد میشه که اونها رو با هم نگه میداره. یک کشش عاطفی که ما بهش میگیم عشق. در اصل زن با این کارش به مرد مقداری استروژن و کلی اکسیتوسین میده و مرد دیگه دوستش داره. یه جورایی دوست داره خر بشه و بمونه پیشش بی‌طرف. یعنی تعهد بده بهش.
در فصل پاییز دیگه احتمال بارداری نیست و هدف زن از رابطه جنسی فقط پیرباندینگ هست. این داستان در دوران بارداری ممکنه تکرار شه. چند هفته اول خیلی فاز خوبی ندارن زنها، اما بعدش گاهی علاقه شدیدی به رابطه جنسی پیدا میکنن. این علاقه شدید دیگه هیچ خیری برای بارداری نداره و تنها برمیگرده به همون هدف پیرباندینگ، تا مردی که باهاشون هستن رو تا جای ممکن به خودشون وابسته بکنن، اگر که همین الانش نباشه. خلاصه کنم، هدف مرد از رابطه جنسی فقط بچه دار شدن هست، اما هدف زن دوتاست و بسته به فصلی که درش قرار داره کاملا متفاوته. یه مدت بچه دار شدن، یه مدت به وجود آوردن یک باند محکم احساسی با مرد تا خیالش از موندن اون مرد راحت باشه. متاسفانه این مسئله پرانتزی رو باز میکنه. هرچه زن خیالش از مرد و موندنش راحت تر باشه، کمتر میل به رابطه جنسی باهاش در فصل پاییز داره. یه پرانتز دیگه هم باز کنم. با توجه به اینکه رابطه خارج از ازدواج داره همینطوری عادی میشه، این رو بدونید بد نیست که این مسئله پیرباندینگ برای زن یه مکانیزم کاملا طبیعی هست که من مثل چسب بهش نگاه میکنم، مثل چسب زخم یا هر چسب دیگه ای. بار اول که ازش استفاده بکنید شما خانم به شدت خوب میچسبه. یعنی رابطه اول زن میتونه باند عاطفی رو خیلی خوب شکل بده، خودش حس عشق میکنه، انتقال بده به مرد و گل بلبل. اما متاسفانه مثل همون چسب بار دومی که استفاده بکنید اثرش کمتر میشه، بار سوم بازم کمتر و همین روند هی ادامه داره. این رو میشه با آمارهای طلاق و تعداد ارتباطهایی که افراد قبل از ازدواج داشتن کاملا دید. هرچه روابط بیشتر، احتمال عدم موفقیت ازدواج هم بیشتر. این اثر برای مرد هم صدق میکنه، اما برای مرد اثرش کمی کمتره. نه که نباشه، فقط کمتره. بر اساس همین علم و اتفاقات بیولوژیکی که تو بدن میفته، عشق در نگاه اول اصلا وجود نداره. عشق زمان میبره و فقط با رابطه جنسی متوالی ممکنه به وجود بیاد. پس اگر یه مردی بهتون گفت من عاشقت شدم، همون اول کار بدونید داره دروغ میگه. یا آگاه نیست یا داره دروغ میگه. اون چیزی که اول داستان ما حس میکنیم چیزی نیست جز سطح زیادی از دوپامین و کورتیزول در اثر دیدن یک فردی که برامون جذابه. همین. اما پرانتزی مخصوص آقایون که شاید کمی عجیب باشه براتون. تا زمانی که از موندن یک زن، انتخابتون، خوب بودنش و مسائل دیگه مطمئن نیستید، باهاش ارتباط جنسی مکرری نداشته باشید. میگم مکرر چون یه نفر ممکنه با یه بار چسبش بگیره، یکی ممکنه با 10 بار بگیره، ولی وقتی گرفت شما اسیر اون رابطه میشید. اگر زن خوبی نباشه به شدت ازتون سوء استفاده میکنه. این هشدار رو جدی بگیرید. همین پرانتز رو برای خانم ها بیارم. شما خانم اگر در فصل بهار یا تابستونتون با کسی ارتباط سطحی داشته باشین، توصیه نمی کنم، اصلا دوست ندارم ترویجش بکنم، ولی به هر حال یه چیزی مثل one night stand یه باره فقط. اگر توی فصل تابستون و بهار باشه، احتمال این که شما بهش وابسته بشید از لحاظ احساسی خیلی کمتره. اما اگر توی فصل پاییز باشه، احتمال این که شما وابسته بشید با همون یک بار هم به شدت بالاتره. جمع بندی کنم. فصل‌های مختلف یک زن رو بشناسید. شما خانم به خودتون و تغییرات این فصل‌ها کاملا آگاه میشید. در اون صورت دیگه متا، گوگل یا هر کسی دیگه این نمیتونه ازتون سوء استفاده بکنه. در زمینه جلوگیری آیا معنی صحبت‌ها اینه که قرص بده و اصلا مصرف نکنیم؟ غالبا نه. راه‌های جلوگیری هورمونی برای برخی فوق‌العاده مهم و تنها راه جلوگیری هستند. فقط بیشتر تحقیق بکنید و آگاهانه‌تر انتخاب بکنید یا سراغ راه‌های غیر هورمونی برید. در زمینه روابط برای شما آقای یا خانم فرق نمی‌کنه. اگر در شرف آشنایی هستین، نکته خوبی که باید بهش توجه کنید اینه که تحت تاثیر قرص سلیقه خانم‌ها کمی تغییر میکنه. بهش آگاه باشید که بعداً پشیمون نشید.
پرانتزایی که در مورد روابط آوردم جدی بگیرید وگرنه مرتب آسیب می‌بینید. شما یا آقا کمی در روابط جنسی منعطف باشید. در فصل‌های مختلف کمی متفاوت عمل بکنید. اگر شیخی هستید با چند زن خب نیازی ندارید، ولی خب شما شیخ‌ها دونیتی به کانال در نظر بگیرید. حالا شما خانم بگید تا حالا متوجه تغییرات احساسی یا فکری خودتون در طول ماه با این قرص‌ها شدید؟ به این مسائل در خودتون آگاه هستید؟ با مصرف قرص یا هر نوع داروی هورمونی برای جلوگیری چه اتفاقی برای شما افتاده؟ حتما کامنت بذارید. دیگه همین. امیدوارم این قسمت براتون مفید بوده باشه. اگر بود با کسی که فکر میکنید به دردش میخوره به اشتراک بذارید. میدونم که یکی دو نفری لابلای این ویدیو به ذهنتون رسیده، براشون بفرستید. کمک به این کانال هم هست. اگر دیگه خیلی با این محتوا و هدفش که آگاهی نسل جوان هست حال کردید، میتونید به طرق مختلفی از داخل و خارج از کشور حمایت مالی هم داشته باشید. با هر رقمی میتونید به روشن نگه داشتن چراغ این کانال کمک بکنید. پیشاپیش ممنونم. هر جا هستین تنتون سالم، دلتون شاد، موفق باشید. تا بعد. در رابطه با این موضوع کلی قسمت در کانال هست. 2 تاشون رو اینجا میذارم روی تصویر، بقیه رو هم توی توضیحات میارم. حتما چک بکنید.